سلام دوستان، توی این پست آموزشی میخوایم با هم این کلاه خوشگل و رنگی رنگی جذاب رو ببافیم. شما این کار زیبا رو برای هر سایزی میتونید ببافید و قسمت پشت کار رو هم میتونید بلندتر ببافید که کلاهتون حالت شلتر و افتاده تری داشته باشه. کافیه که آموزش رو نگاه کنید که بتونید برای هر سایزی این کلاه خوشگلمون رو ببافین و در پست بعدی هم میخوام دستکش این کلاه رو بهتون یاد بدم که با هم ست کنید و استفاده کنید. برای بافت این کلاه من از کانوای چلس و قلاب شماره 3.5 استفاده میکنم. برای شروع کار شما باید به اندازه دور سر زنجیره بزنید. این سایزی که من میخوام ببافم برای یک سایز بزرگسال هست و دور سر هم به اندازه 54 سانت هست. من به اندازه 54 سانت زنجیره میزنم. سعی کنید زنجیره ها رو یک مقدار شلتر و یک دست ببافین که رجبت که میخوایم روش بافت بزنیم کار براتون راحت تر باشه. خب من به اندازه 52 سانت زنجیره زدم. شما وقتی زنجیره رو میزنید روی زمین قرار بدید و متر رو هم کنارش قرار بدید. زنجیره رو خیلی نکشید و اندازه بزنید که آیا اندازه شده یا نه. به اندازه دور سر هم که گفتم منظورم یک مقدار بالاتر از ابرو هست. خب حالا ما باید دو طرف بافت رو به هم وصل کنیم. ببینید با دست به این صورت بافت رو زنجیره ها رو نگه دارید که پیچ نخوره و زنجیره آخر رو به زنجیره اول باید وصلش کنید. این زنجیره اول ما هست و به این صورت با نخ اصلی این دوتا رو با هم وصل کنید. خب 3 تا زنجیره بزنید. 1 2 3. ما برای کش بافت توی رج اول باید یک رج بافت پایه بلند ببافیم. بعد رج بعد پایه ها رو به یک کش بافت از رو و یک کش بافت از زیر این رو تبدیل کنیم. این 3 زنجیره معادل با یک پایه بلند هست. میایم روی زنجیره بعدی یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره روی زنجیره بعدی یعنی اینجا یه دونه پایه بلند. پس این رج رو هم به این صورت کاملش میکنیم. یعنی روی هر زنجیره یه دونه پایه بلند. خب ببینید وقتی روی تمامی زنجیره ها بافت پایه بلند رو انجام دادین باید به 3 زنجیره شروع کار روی زنجیره سوم با پایه بست به این صورت این قسمت رو اتصال بدین. حالا میخوایم کش بافت رو شروع کنیم. برای شروع کار باید اول 3 تا زنجیره بزنیم. چون بافت ما پایه بلند هست برای شروع کار 3 تا زنجیره لازمه. پایه بعدیمون این پایه هست. این رو به صورت کش بافت از رو میبافیم. برای این بافت دقت کنید نخ رو دور قلاب بندازید و قلاب رو ببرید زیر این پایه. یعنی این پایه باید روی قلاب قرار بگیره. حالا نخ رو از اینجا عبور بدین و دوتا نخ رو یکی کنید. پایه بعدی کش بافت از زیر هست. این پایه. یعنی ما باید طوری ببافیم که پایه زیر قلاب قرار بگیره. به این صورت قلاب رو میاریم روی بافت. بعد به این صورت که این پایه زیر قلاب قرار میگیره. به این صورت. حالا نخ رو از اینجا عبور میدیم. 3 رشته نخ روی قلاب داریم که دوتا بافت رو یکی میکنیم. پایه بعدی کش بافت از رو. به این صورت. پایه بعدی کش بافت از زیر. به این صورت. ما رج اول رو به این ترتیب یعنی یک کش بافت رو یه زیر یه رو یه زیر کاملش میکنیم. خب من تا انتهای رج بافتم. آخرین پایه مونده. آخرین پایه رو باید به صورت کش بافت از زیر ببافم و به 3 زنجیره شروع بافت روی زنجیره سوم قسمت رو اتصال بدم. برای رج بعد ما همین بافت رو تکرار میکنیم. یعنی برای شروع بافت باید 3 زنجیره بزنیم. این کش بافت از رو دوباره به صورت کش بافت از رو بافته میشه. کش بافت از زیر به صورت کش بافت از زیر. یه دونه رو
یه دونه زیر تا انتهای رج. بعد باید بافت رو به 3 زنجیره اتصال بدین. این میشه کشواف کلاهمون که این رو به اندازه 4 الی 5 سانت میبافیم. ببینید عزیزان، من قسمت کشواف کلاه رو به اندازه 5 سانت بافتم. حالا اینجا بعد از اینکه به این 3 زنجیره اتصال دادین، نخ رو قیچی کنین و نخ رو به این صورت از داخل بافت آزادش کنید. ببینید ما یک پایه قبل از اینکه این 3 تا زنجیره رو ببافیم یه دونه کشواف از زیر داشتیم. بافت رو از اینجا ما شروع میکنیم. به این صورت قلاب رو وارد بافت میکنیم و نخ جدید رو میاریم داخل بافت. اگر دوست داشته باشین میتونید کلا تک رنگ هم این کلاه رو ببافیم. خب من نخ رو جلوی قلاب به این صورت گیر میدم، یک پایه اینجا میبافم که این بافت سفت بشه. حالا این نخ‌ها رو بکشین. خب ما باید 3 تا پایه بلند یکی شده ببافیم. اولین پایه‌مون 3 تا زنجیره هست که معادل با یک پایه بلند هست. میایم روی پایه بعدی که همین 3 زنجیره بوده. روی 3 زنجیره رو یک پایه بلند نیمه میبافیم، یعنی فقط 2 تا نخ اول رو یکی میکنیم. 2 تا نخ روی قلاب هست. دوباره پشت قلاب میدیم، میایم روی پایه بعدی. نکنید این نخ‌های اضافه رو هم به این صورت بیاریم داخل بافت. 2 تا نخ اول رو یکی میکنیم و 3 رشته نخ روی قلاب به صورت همزمان یکی میشن. خب بعد از اینکه اولین گل رو ما بافتیم، میایم از روی پایه بعدی دوباره 3 تا پایه بلند نیمه میبافیم. یعنی این پایه، این پایه و این پایه. این نخ اضافه رو هم به این صورت داخل بافت بیارین و ببافین. این اولی، یعنی فقط 2 رشته نخ اول رو یکی میکنیم. این دومی و این هم سومی. حالا ما 4 تا رشته نخ روی قلاب داریم که به صورت همزمان اینا رو یکی میکنیم، بعد یک زنجیره میزنیم. دوباره میایم از روی پایه بعدی بافت رو تکرار میکنیم. اولین پایه بلند نیمه، دومی و این هم سومی. حالا 4 رشته نخ روی قلاب با نخ اصلی یکی میشن، یک زنجیره میزنیم و دوباره بافت رو تکرار میکنیم. ببینید به این صورت میشه. تا انتهای رج ما به این صورت میبافیم. خب من رج اول رو کامل کردم. آخرین گل رو که بافتم از این قسمت یه دونه پایه من اضافه آوردم. این یه دونه رو بافت نمیزنم، میام به 3 زنجیره‌ای که از اینجا داشتم، یعنی این روی این گلم با بست اتصال میدم. گل رو که ما بافتیم زنجیره میزنیم، میایم به اولین گلمون از این قسمت بالا با پایه بست این رو اتصال میدیم. خب اینجا دوباره نخمون رو قیچی میکنیم. نخ رو یه ذره بلندتر قیچی کنین همیشه. از داخل بافت این رو آزاد کنید. حالا برای بافت مدل من میام قبل از این 3 زنجیره، یعنی داخل این فضای خالی، اینجا قلابم رو وارد بافت میکنم. حالا نخ جدیدم رو میارم توی بافت. مثل رج قبل شروع به بافتن میکنم. 3 زنجیره میزنم. 1 2 و 3. حالا 2 تا پایه بلند نیمه کنار 3 زنجیره میبافم. ببینید این نخ‌ها رو از سمت پشت حتما بکشید که بافتتون سفت بشه. 2 تا پایه بلند نیمه ما داخل این فضا میبافیم. این 1 و این هم 2. حالا 3 رشته نخ با هم یکی میشن. اولین گل گفتم، اولین گلی که ما میبافیم 3 رشته نخ روی قلاب داریم. حالا یک زنجیره میزنیم، میایم نکنید این گل اینجا هست، این گل کامل شده اینجا هست، باید بیایم ما بین این دوتا، یعنی این وسط اینجا دوباره بافت رو تکرار کنیم. ببینید اینجا. حالا 3 تا پایه بلند نیمه ما میبافیم. 1 2 و این هم 3. حالا 4 تا رشته نخ روی قلاب داریم که با هم اینا رو یکی میکنیم. یک زنجیره میزنیم که گل بسته بشه. اگر نختون نازکه
شما به جای یه دونه زنجیره باید 2 تا زنجیره بزنید، چون خب ضخامت نخ کمتره و بافتتون جمع میشه، به خاطر همین 2 تا زنجیره بزنید. دوباره میایم بین این گل و این گل، این وسط بافت رو تکرار میکنیم. 1 2 و 3. حالا همه نخ‌ها با هم یکی میشن و یک زنجیره میزنید. این زنجیره رو سعی کنید یک مقدار شل‌تر ببافید. این رج رو کامل میکنید. بعد از اینکه این قسمت رو کامل کردیم میایم بافت رو به اینجا اتصال میدین و دقیق این بافت رو تکرار میکنید. برای رج‌های بعدی همین بافت رو باید تکرار کنید، یعنی نخ رو قیچی میکنید و بافت حالا نخ جدید رو میارین داخل بافت و به این صورت پایه ها رو میبافین، یعنی ما بین پایه های رج قبل ما بافت میزنیم، الان رج بعد که بخوایم بافت بزنیم ما بین این پایه و این پایه، این وسط، این فضای تک زنجیره یا 2 زنجیره‌ای که میزنید از این وسط دوباره این بافت رو باید تکرار کنید. دقت کنید که ما اولین گل وقتی میخوایم ببافیم 3 رشته نخ روی قلاب داریم، ما بقیه گل ها 4 تایی میشه. این رو حالا چند رج میبافیم، بعد باید کار رو کاهش بدیم. ببینید دوستان، من قسمت مدل کلاه رو بافتم و قسمت مدل 14 سانت شده. اگر از قسمت کشواف بخوایم اندازه بزنیم 18 سانت و نیم، تقریبا 19 سانت شده. این حالا این سلیقه شما، اگه دوست داشته باشید میتونید بلندتر هم ببافید که کلاهتون حالت شلتری داشته باشه از قسمت پشت. ما حالا اینجا باید کار رو کاهش بدیم. اینجا من اتصال دادم، میام از یک خونه جلوتر از اینجا قلابم رو وارد بافت میکنم، نخم رو میارم داخل بافت، سه تا زنجیرم رو میزنم، 1 2 3. این نخی که قطع کردم رو هم از سمت پشت میارم داخل بافت و همزمان میبافم. گل اول رو کامل میبافم مثل رج‌های قبل، 3 زنجیره، 2 تا پای بلند نیمه که با هم یکی میشن. حالا 1 زنجیره، میایم گل بعدی رو با هم یکی میکنیم، یعنی این گلی که اینجا بافته میشه و اینجا بافته میشه رو با هم یکی میکنیم. ما 3 تا پای بلند نیمه رو میبافیم، 1 2 و 3. بافت رو یکی نمی کنیم، این 4 تا رشته نخ روی قلاب میمونه. میایم گل بعدی رو هم 3 تا پای بلند داشت دیگه، 3 تا پای بلند نیمه، اونا رو هم میبافیم، 1 2 3. حالا دقت کنید ما 7 تا رشته نخ باید روی قلاب داشته باشیم، 1 2 3 4 5 6 7. با هم همه رو یکی میکنیم، 1 زنجیره میزنیم، بعدی رو کامل میبافیم. 1، وقتی میگم کامل یعنی 1 گل کامل مثل رج‌های قبل، 2 3 تا پای بلند نیمه، بعد با هم یکی میشن، 1 زنجیره. حالا کاهش میدیم، این پایه یعنی این گلی که اینجا بافته میشه و اینجا بافته میشه رو یکی میکنیم، 3 تا پای بلند نیمه، 1 2 3. میایم روی فضای بعدی دوباره 3 تا پای بلند نیمه، 1 2 3. حالا 7 تا رشته نخ روی قلاب هست که با نخ اصلی به صورت همزمان یکی میکنیم، 1 زنجیره میزنیم و دوباره تکرار این قسمت از بافت، یعنی 1 گل کامل. بعد بعدی باید با هم به این ترتیبی که اینجا کاهش دادیم باید کاهش بدیم. من الان رسیدم به انتهای رجم. ببینید این 2 تا پایه رو کاهش دادم، یه دونه پایه اینجا برام مونده، این رو هم به صورت کامل میبافم، 1 2 3. با هم یکی میکنم، 1 زنجیره میزنم و به گل اولم از این قسمت با پایه بست به این صورت اتصال میدم. حالا نخ رو قیچی میکنم، اینجا هم مثل رج قبل از یک پایه جلوتر، یعنی از اینجا قلاب رو وارد بافت میکنم، نخ جدید رو میارم توی بافت، اولی رو میبافم، این نخی که قطع کردین رو هم از سمت پشت کار بیارین داخل بافت، 3 تا زنجیره. ببینید این نخ رو هم ببافین همزمان، 1 2. با هم یکی میکنم، 1 زنجیره مثل رج قبل کاهش میدم. این 2 تا کاهشی از رج قبله، میام از اینجا 1
2 3. گل بعدی 1 2 3. حالا کل نخ‌ها با هم یکی میشن. یک زنجیره میزنم. دقت کنید این یکی شده است. میام از اینجا یه دونه کامل میبافم، بعد این پایه و این پایه رو دوباره کاهش میدم. یعنی یک پایه رو ما کامل میبافیم، پایه بعدی رو کاهش میدیم. الان به انتهای رج رسیدم. یه دونه رو کامل بافتم، یه دونه برام باقی مونده. این رو هم کامل میبافمش. 1 2 3. همه با هم یکی میشن. یک زنجیره میزنم و به گل اول از این قسمت کار رو اتصال میدم. نخ رو قیچی میکنیم. مثل رج قبل میایم از یک خونه جلوتر، یعنی اینجا قلاب رو وارد بافت میکنیم. نخ جدید رو هم میاریم داخل بافت. 3 زنجیره 1 2 3. این نخی که قطع شده رو هم بیارین توی بافت که شکافته نشه بافتتون. اولی رو کامل میبافیم. 1 زنجیره، بعدی رو کاهش میدیم. 1 2 3 1 2 3. حالا کل نخ‌های روی قلاب با هم یکی میشن. 1 زنجیره، دوباره یه دونه کامل، 2 تا پایه بعدی کاهش میدیم. به قسمت آخر بافت که رسیدم 2 تا رو کاهش دادم، یه دونه پایه برام مونده که این رو کامل میبافم. 1 2 3. همه با هم یکی میشن. 1 زنجیره و به اولین گل با پایه بست این رو اتصال میدیم. برای رج بعد دوباره میایم از یک خونه جلوتر قلاب رو وارد بافت میکنیم. نخ رو میاریم داخل بافت. 3 زنجیره 1 2 3. این نخ شروع کار رو هم بیاریم توی بافت. اولین گل رو به این صورت میبافیم. 1 زنجیره، 2 تای بعدی رو کاهش میدیم مثل رج‌های قبل. 1 2 3. گل بعدی 1 2 3. کل نخ‌ها یکی میشن. 1 زنجیره و یه دونه گل کامل، یعنی اینجا. بعد 2 تا با هم کاهش پیدا میکنن. ببینید من رسیدم به انتهای رجم. یه دونه رو کاهش دادم، یه دونه رو کامل بافتم، یه دونه دیگه برام مونده که مثل همین کامل میبافمش. بعد به اولین گل اتصالش میدم. خب بعد از اینکه این رج رو هم کامل کردین، نختون رو قیچی کنید. نخ رو به این صورت از داخل بافت آزاد کنید. یک مقدار نخ رو بلندتر قیچی کنید و این نخ رو داخل سوزن پلاستیکی بکشید به این صورت. خب ما انتهای کار رو دیگه با سوزن جمع میکنیم. ببینید اینجا ما اتصال دادیم. میایم روی گل بعدی، یعنی یک بار از سمت داخل، یک بار از سمت بیرون نخ رو میکشیم. کامل نکشین. وقتی از همه خونا رد کردین یک دفعه بکشید که کار بسته بشه. دوباره به این صورت از سمت داخل، بیرون، داخل، بیرون. از سمت داخل بافت. خب حالا کل نخ‌ها رو یک دفعه بکشید که این قسمت کاملا جمع بشه. می‌بینید به این صورت. بعد سوزن رو به سمت داخل کلاه برگردونید. این رو بکشید، این قسمت بسته میشه. اگر میخواین پمپم کار کنید این قسمت رو خیلی نکشید. بذارید یک مقدار آزادتر باشه. پمپم رو از داخلش رد کنید. می‌بینید انتهای پمپم نخ داره. از سمت داخل
این نخ رو بکشید. حالا کار رو بچرخونید به سمت داخل کلاه. ابتدا این نخ رو بکشید که این سوراخ کامل بسته بشه. بعد میتونید به نخ پمپمی رو گره بزنید. چند تا گره بزنید تا پمپم هم روی کلاهتون کاملا فیکس بشه. به این صورت میشه. و نخهای اضافه رو هم از سمت داخل کلاه باید قیچی کنید. خب این هم آموزش این کلاه رنگی رنگی و خوشگلمون. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. ممنون میشم که پست رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که پست‌های آموزشیمون به افراد بیشتری پیشنهاد داده بشه و کانال رو هم برای دیدن آموزش‌های بیشتری که در پیش رو داریم سابسکرایب کنید.